اینجا بازه که باز باشه اینجا بقیه هم بازه نه اینا برید چه عکسی This is such a shooting shot.
برگشتن دو بعد از این مسیر دیگه یک کشی نه ببین ارزشش رو داره ماشین رو بدی ببره تو رو میبرم
خوب حتما میام سراغتون دلم نمیخواد بدم خودت بده ریاضی کدوم همون رو دوباره مواظبش کنم ما این همش پاس کردن اینا نباشه Thank you.